میگه جنگی هموطن میرفت بین یک مسلمان و یک کافر، هر دو پهلوان. جنگای پیش با تفنگ نبود، جنگای پیش با شمشیر و سینام بود. اگر به شرطی که دو رقیبی هم تنگ بر میخوردن، کار به درجه میرسید که چند شبانه روز جنگ شو دوام میکرد. یک روز تا بیگاه جنگ میکردن، با میگفتن که صحبت باقی با پگاه دوام میده. وقتی که در شمشیر زنی هر دوش یک مهارت داشته باشن، جنگ خیلی دراز مدت میره. خیلی جنگیدن به هم. وقتی نماز شد، مسلمان با مشرک گفت که اجازت میدی که من عبادت خدا را کنم؟ این نماز برای ما مسلمانان فرضی وقتی است، وقتش رسیده است. و او مشرک هم رخصتش داد، گفت برو نماز تا بخون، بیا ان شاء الله دوام میدیم. چون بشد خیش کرد، باز آمد جنگ هر دم بهش کرد. مسلمان رفت نماز خواند. این برای ما و شما درس عبرت است برادران. هر چی را بهانه کرده نماز خدا را قضا میکنه. مردک در حین جنگ جانش در کف دست، نماز در وقتش ادا میکنه. نماز میگه وقتی غازی خواند، آمد باز الله اکبر گفته، جنگ دوام داد. بعد کافر را نماز زان خیش مهل خواست، اون نیز بیرون شد زی پیش. گوشه بگزید کافر پاکتر، پس نهاد او سوی بد بر خاک سر. همون مشرکا و کافرها هم یک عبادت دارن به خودشو. چیزی را عبادت میکنن، شاید بت عبادت کنن، شاید آتش عبادت کنن، شاید گاو و خره عبادت کنن. میگه این مشرک هم وقتی هم عبادتش که رسید، گفت جورا که ترا منم مهلت بده، منم عبادت ما انجام بدم. و وقتی رخصت گرفت، جای پاکیزه و تازه تر یافته، سرش در نزد همون بتش میگه گذاشت. غازیش چون دید سر بر خاک راه، گفت نصرت یافتم این جایگاه. غازی نگاه کرد که کافر سرش در خاک مونده است، گردنکش کج، همین آماده به مرگ است که گفت خدا داد. این خیلی مومنت دیگه هیچ وقت نمیاد، خدا داد است. خواست تا تیغ زند او را نهان، شمشیر کشید آزاد کفا اومد. غازی گفت میزنم سر شاید بدنش جدا میکنه، به همین جانم خلاص. کی میدونه آخر این جنگ چی بشه؟ خداوند همین امکان برام داد است که استفادهش برام. خواست تا تیغ زند بر وی نهان، هاتفش آواز داد از آسمان. ای و اوف العهد بر ناخوانده، گشته کج بر عهد خود نامانده. چون نکویی کرد کافر پیش از این، نوجوان مردی مکن تو بیش از این. همین او قصدی ضربه زدن داشت که یک صدای میگه از آسمان آمد در گوشش که ناشکری شود تو غازی را که تو مسلمانی مگر سخن پروردگار و امر پروردگار را فراموش کردی. و اوفو بالعهد این العهد کان مسئولا، با عهد و وفاداری کنه بنده های خدا. فردا روز قیامت از این عهد و پیمان شما پرسیده میشوه. او وقتی که یک کافر جوان مردی کرد، در قولش استوار ایستاد، تو چرا نامردی میکنی؟ ناجوان مردی مکن تو بیش از این. او نکویی کرده تو بد میکنی، با کسان آن کن که با خود میکنی. ای مسلمان نامسلم آمدی، در وفا از کافر کم آمدی. حیفی مسلمانیت گفت، نخواد در عهد وفاداری تو قد یک کافر نباشی. همون کافر وفا کرد، تو میخوایی که عهد بشکنی؟ رفت غازی این سخن از جای خیش، در عرق گم دید سر تا پای خیش. بیچاره غازی را لرزه گرفت. وقتی صدا را ای عثمان شنید، تلخش کف دیگه در لرزه و در گریه افتاد. کافرش چندید حیران مانده، تیغ اندر دست گریان مانده. گفت گریان از چی؟ کافر گشت نگاه کرد که در بالای سرش مسلمان با شمشیری برهنه ایستاده است، گریه داره. گفت گریان از چی؟ برگفت راست که این زمان کردند از من بازخواست، بی وفا گفتند از بحری توام، این چنین نالان من از قهری توام. گفت خانه سوخته برای تو گریه میکنم، از روی تو بدبخت خداوند متعال بی وفام گفت به عهدت وفا نمیکنی. تنبیه و مذمتم کرد. گوش کرد این قصه کافر آشکار، نعره زد بعد از آن بگریست زار. گفت جباره که با محبوب خیش، از برای دشمنی مغضوب خیش. از وفاداری کنه چندین خطاب، بی وفایی چون کنم من بی حساب. پروردگاره که گفت با یک محبوب خودش، با یک غازی راه خدا، به خاطر یک کافر اینقدر عتاب میکند، اینقدر سختگیری میکنه. مرگی من که بندگی خدا را دعوا کنم و عبادت خدا را نکنم، در پیش بت‌ها سجده کنم. عرضه کن اسلام تا دین آورم، شرک سوزم شرع آیین آورم. برادر گفت اسلام عرضه کن، چی نو مسلمان شوم؟ کلمه را عرضه کن منم مسلمان میشم. ای دریغ بر دلم بند چنین، به خبر من از خداوند چنین. سبحان الله. اگر به شرط هر کدام ما و شما از نکویی پروردگار، از رحمت پروردگار، از عطای خداوندی به طریق کامل واقف شویم، به خدا قسم همه شیفته و شیدای خداوند میشه.